بسم الله الرحمن الرحیم. امروزه درس تفسیرمان سوره مدثر می باشد. مدثر معنایش بر خود جامه پیچانیده یا جامعه را پوشیده و بر آن خود را پیچانیده. درباره سبب نزولش که این آیت یا این سوره کی نازل شده است، علل خصوص آیت های صدر این سوره در سنن ترمذی آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد از اون که سوره علق یا گفتیم 5 آیت سوره اقرا در غار حرا به پیامبر نازل می شود، مدت به پیامبر وحی نازل نمی شود و پیامبر صلی الله علیه و سلم می گویند بار من در شب راه می رفتم در کوچه های مکه که یکی شنیدم که کسی مرا با نامم صدا می کند، ای محمد گویان، و دیدم که همون فرشته که در غار حرا به نزد من آمده بود نشسته است در کرسی و کرسی آن بین زمین و آسمان است و در روایت آمده است سد الافق، از بزرگی آن فرشته تمام افق را یعنی آسمان را کاملا پنهان کرده بود. سبحان الله، یعنی بزرگی حضرت جبرائیل را ببینید که وقتی شما در صحرا به آسمان نگاه میکنید یعنی کنار ندارد آن آسمان، آره خیلی بزرگ است و پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن آسمان را پنهان کرده بود از بزرگی و این گونه مخلوق بزرگ را دیده من خیلی ترسیدم و مرا لرزه گرفت و دویده به نزد خدیجه آمدم و گفتم دسرونی و صبوا علی الماء، مرا بپیچانید و به من آب خنک بپاشید. و خواهران عزیز، وقتی همین حدیث را میخواندم که در بخاری آمده است، سبحان الله در جایهای ما هم نمیدونم آیا در تمام کشور این گونه است، ولی در اشت ما وقتی کسی ترسد زود به او آب خنک میپاشند، یعنی زود بالای او آب خنک میپاشند. این در سنت بوده است، یعنی در حدیث بوده است که در وقتی ترسیدن آب پوشیدن، یا در خود علمی تیپ هم هست که برای علل خصوص در روانشناسی وقتی که خیلی یک حالتهای استرس داری یا حالتهای داری که خیلی آشفته هستی، یک دوش خنک بگیر، یعنی زیر آب خنک رو و آب خنک تمام آن مشکلی های تو رو میشوید، یعنی گویا که استرس هایی که داری آنها از تو شسته میرود و شسته شده میرود. و اینجا هم پیامبر صلی الله علیه و سلم چی میگویند؟ صبوا علی ماء باریدا، و من آب خنک پاشید و مرا بپیچانید، یعنی برای رفتن ترس. و البته آب یعنی وقتی که حدیث در این باره رفت، یک باره بگوییم که پیامبر صلی الله علیه و سلم هم در حالت غضب هم، یعنی در وقتی خیلی غضبانی شدن و عموما به اعصاب خود حاکمیت کردن نتوانستند، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند بخیزید و طهارت کنید، چون غضب از شیطان است و شیطان از آتش است و آن آتش را آب خاموش میکند. پس در وقتی غضب، در وقتی ترس، در وقتی خیلی خستگی، علل خصوص آب خنک خیلی فایده دارد و در سنت هم این ذکر شده است، از جهت تیپ هم این ذکر شده است. و حتی در مصر در تمام بیمارستان ها وقتی کودک تصفش بلند می شود زود او را زیر آب خنک می برند، یعنی کودکی که با تصفی بلند رفته است بعضا تصفتان بلند و شما لرزه دارید، در این حالت های هم زیر آب خنک می برند، میگن از همه داروها بهترین اون حرارتی بلند رو میفراورده یا خاموش میکرده این آب است که در حدیث هم آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند اون حرارتی بلندی بدن شعله از شعله های آتش است که آن را با آب میتوانید خاموش کنید. و اینجا پس این سوره یا گفتیم آیت های اولی سوره مدثر و پیامبر زمان نازل شد که پیامبر جبرائیل را میبینند
و خیلی میترسند، چون خیلی یک موجودی بزرگ تمام آسمان را چیکار کرده بود؟ با قناتهای خود، با 600 قنات یا 600 بال خود پوشانیده بود و دویده به نزد حضرت خدیجه، به نزد همسر خود می آیند و میگویند مرا پیچانید و به من آب پاشید. و وقتی که به جامه می پیچند، این آیت نازل می شود که الله می گوید یا ایها المدثر قم فانذر و ربک فکبر و ثیابک فطهر. ای جامه بر تن پیچیده، یا ای آنی که جامه خود را، لباست را به خود پیچانیده است از ترس. و این یعنی یک نفر را با یک صفتش صدا کردن. در عرب ها این یک صفت مهربانی است. خیلی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به داماد خود حضرت علی میگن قم یا ابا تراب، ای خاک‌آلود از جایت بخیز، اینجا چرا خواب کرده ای؟ گویان وقتی در مسجد خواب میبینند، خاک‌آلودگویان صدا میکنن. یک نفر رو نگاه کرده، مثلا ای لباس سرخ پوش گفتن، یا اینکه ای اونی که لباسهایت رو به خود پیچانیدی گفتن. این یک نمود با گفته با یا گفتیم با اصطلاح مردمی ما ارکه کردن است. این یک مهربانی است، این مذمت نیست. در ما شاید در تاجیکستان یعنی هی کرتای سرخک پوش یا ای جامعه دراز پوش شاید به تحقیر مانند باشد، یعنی عرفاً. اما در عرب ها این برعکس چه است؟ یک مهربانی است که یک نفر را با نامش نیو، با یک صفت یا یک حالی که او گرفتار است با آن صدا میکنی. و پروردگار هم حبیب خود محمد صلی الله علیه و سلم را میگوید یا ایها المدثر، ای جامه بر تن پیچیده، قم فانذر، از جایت برخیز، فانذر، و مردم را بترسان، و مردم را از آتش دوزخ، و مردم را از عذابی که اگر آنها در کفر خود دوام دهند آنها را انتظار است بترسان. و ربک فکبر، و پروردگارت را بزرگ دان. و الله اکبر گفتن یعنی الله بزرگ است. خواهران عزیز، نماز را با این کلمه ما شروع میکنیم و این چونین در وقتی بعد از عبادت ها هم الله اکبر میگویم، در تکبیر هایی که در روزهای عید گفته می شود. و این چونین الله اکبر گویان در وقت حیوان رو ذبح کردن هم بسم الله الله اکبر میگویم. کلمه هست که خیلی از عبادت ها بزرگ با این کلمه بزرگ شروع می شود و کلمه هست که یعنی در این دنیا چیزی کسی رو بزرگتر از الله ندان گفتن است. یعنی و ربک فکبر، ترس الله بزرگ باید در قلب تو از همه ترس ها بالا باشد. تصور کنید شجاعترین بشر پیامبران هستند. برای اون که الله پیامبران رو به یک قوم ظالمی که عدد آنها زیاد است میفرستد و الله میگوید به اینها برو و دعوت کن. و ربک فکبر، و در قلب تو باید الله بزرگ باشد. کسی آنها را در قلب خود بزرگ نکن. الله بزرگ است. به دست الله هست بدی و خوبی، به دست الله هست مرگ و زندگی. تو از پی دعوت شو. و وقتی که پیامبران یک قوم را یا گفتیم رئیس یک شهر و یک دولت رو با پیروانش دعوت میکردن، خواه و ناخواه به مشکلی ها دچار میشدن. خواه و ناخواه از یک جهت بشر و ترس در قلب آنها هم بود که این ترس ها رو همش با همین کلمه الله اکبر شکسته میشد. و امروز شاید اون الله اکبر در زبان ما هست، 3 بار گفتن و زیاد آن را تکرار کردن شاید در قلب ما نیست که ما اینقدر از مردم میترسیم. پیامبران تمامی همزمینان خود را اگر دعوت میکردن، امروز یک زن مسلمان یا یک برادر مسلمان اهل خانه خود را دعوت کردن نمیتواند، از ترس که با او قهری میشوند، از ترس که با او دیگر آن معامله پیشتره یا روابط پیشتره را تواصل نگه نمی دارن. ببینید که وقتی که انسان در قلبش الله اکبر در حقیقت جای دارد و بزرگی الله را، ترس از الله را، حمایت آن الله بزرگ را یقین میکند، او از هیچ بشری نمی ترسد. و این چیز در پیامبران بود که موسی به نزد فرعون رفت، حضرت ابراهیم به نزد نمرود رفتن، پیامبر صلی الله علیه و سلم به نزد ابو
ابو جهل و همسالانش رفتن. و الله چی میگوید؟ و ربک فکب قم فانذر و ربک فکبر. این دو چیز با هم است. تو مردم را دعوت کن، تو مردم را دعوت کن، مردم را بترسان از آن عذابی که آنها را انتظار است. و ربک فکبر، بزرگی الله باید در تو باشد. یقین بکن که دعوت ها خواهران عزیز، وقتی الله در قلب ما همان گونه که بزرگ است، بزرگ در قلبمان اعتقادا نیست، ما از همه چیز میترسیم. ما همیشه پیامدهای بد همه چیز رو میبینیم. این الله اکبر بود در قلب صحابگان که یک گروهی اندک از همان مکه که در آن وقت فقط مکانی یک چند چوپان ها بود، بیرون شدند و دنیا را از سین شروع کرده تا اروپا و تا فارس زیر دست خود کردند، چون در حقیقت با همان الله اکبر رابطه داشتند. به این یقین داشتند که کسی وقتی که الله اجازه نمیدهد برای آنها ضرر رسانیده نمیتواند. وقتی الله آنها را به حمایه میگیرد کسی آنها را غالب یا گفته مغلوب کرده نمیتواند. در دوامش الله میگوید و ثیابک فطهر، و ثیابت یعنی لباست را پاکیزه دار. خواهران عزیز، زمانی که پیامبر صلی الله علیه و سلم زیاده از 1400 سال پیش آمدند، مردم لباس تازه چیست و نجاست چیست علل خصوص مشرکان مکه نمیدانستند که لباس را چگونه باید پاکیزه کرد، بدن را چگونه پاکیزه کرد. این پیامبر که آمدند و گفتند از بدن این گونه نجاست ها را بشویید، از لباستان این گونه نجاست ها را بشویید. و اینجا وقتی که الله میگوید و لباست را پاکیزه دار، اکثریت علما بر این هستند که برای مسلمان فرض است که همیشه لباس تازه پوشد. برای مسلمان حتی فرض است، یعنی سنت و واجب نه، فرض است که لباسهایش همیشه تازه باشد، علل خصوص از نجاست های غلیظ، از پیشاب و از اخلاط که پیامبر صلی الله علیه و سلم یکی از سبب های بزرگ عذاب قبر را به زن گفتند که او خود را از پیشاب، یا به نفر گفتند که او خود را از پیشاب تازه نمیکرد. یعنی تازه کردن لباس را باید مسلمان همیشه برای خود فرض داند و از شرط های نمازش هست. و برای فرزندان هم باید این را جای بدهیم که فرزند من مسلمان را الله میگوید و ثیابک فطهر، و جامعت را، لباست را پاکیزه نگه دار. تو باید همیشه سر و لباس تازه داشته باشی. سر و لباس تازه این چی است؟ از ضروریت های هست که هر یک مسلمان باید بداند. و در مسئله لباس اگرچه بارها گفته باشیم، یکی اگر لباس چرکین در اسلام مذمت شده و حتی بعضی علما حرام است برای مسلمان لباس چرکین میگویند، با نجاست که عموما نماز خواندن نمیشود میدانید. ولیکن باز لباس های هم هست که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند الله نگاه نمی کند به نفری که لباسش را از روی کبر و غرور دراز به زمین کشال می کند. یعنی هر لباسی که انسان می پوشد و با آن متکبرانه راه می رود، اگرچه آن لباس برای زنها خیلی سیاه و وسیع و یعنی شکلا لباس اهل تقوا باشد، یا برای مردها از لباس های سنتی باشد، پیامبر صلی الله علیه و سلم می گویند الله در روز قیامت حتی نگاه هم نمی کند به هر نفری که از روی تکبر لباس می پوشد، به هر نفری که لباس می پوشد و با آن می بالد، می فخرد. در بعضی ها وقتی لباس نو یا قیمت پوشیدن، از راه رویشان شما درک می کنید که این انسان چگونه خود را از دیگرها بالا گرفته ایستاده است. و سبحان الله، اگر لباس چرکین برای مسلمان حرام باشد، لباسی که برای فخر و تکبر هم پوشیده می شود آن هم برای مسلمان حرام است. و در دوامش الله می گوید و رجز فهجر، و تمام پلیدی ها را که بالاترین پلیدی واجتنبوا الرجس من الاوثان میگوید این بت پرستی و شرک است. الله میگوید تمام پلیدی ها را از بت شروع کرده تا تمام گناه هایی که تو را به دوزخ و به عذاب میبرند فهجر، ترک کن.
ای محمد تو باید هر چیزی که موجب عذاب الله می شود که بزرگترین آن شرک است آن را ترک کنی تا دیگر تمام عملهای گناه. ولا تمنون تستکثر. عجب آیتی است خواهران عزیز، آیت ششم ولا تمنون تستکثر که درباره‌اش امام قرطبی زیاده از 11 تفسیر آوردن، ولی میگن از همه مشهورش سخن عبدالله ابن عباس است. معنایش این نیست که معنایش این است که تو وقتی به کسی چیزی رو میدهی اصلا از آن انتظار خیر نباش. یعنی هر خوبیه که به کسی میکنی، علل خصوص به کسی چیز صدقه میکنی یا هدیه میکنی، اصلا تستکثر او بر من میدهد این داده ام زیاد میشد گویا نده. یعنی چیزی دادی به خاطر الله ده، چیزی دادی به خاطر الله ده، چیزی رو به خاطر همون شخص میگیرد و به من باز میدهد نده. و سبحان الله این خیلی از مسئله های هست، یا گفتیم از خیلی از مسئله های بزرگ است که اگر ما به همین آیت عمل کنیم از کسی منت نمی کنیم، کسی رو هم طعنه نمی کنیم. علل خصوص ما جمعیت زنها خیلی شیطان از طریقه منت به ما داخل می شود. به فلانی دادی نداد، به فلانی کردی نکرد، همیشه در خدمتش هستی، همیشه خوبی ها کردی، او به تو چی جواب داد؟ با همین راه می درآید. پس ما برای اون انسان این خوبی ها رو کردیم. الله میگه به کسی خوبی کردی از او انتظار چیزی نباش. عمل ها باید خالصانه برای الله باشد. عمل برای کسی، حتی برای شوهر کردید برای الله آن عمل را انجام دهید، برای پدر و مادر کردید برای الله آن را انجام دهید. این وعده الله هست، هر کسی که خوبی کرد للذین احسنوا الحسنى و زیاده. کسی که خوبی کرد الله برای آنها بهترش رو میدهد. فی دنیا و الاخره، این چیز در دنیا و آخرت، یعنی خوبی هاتون رو میبینید. اما شاید از همون نفری کردهتون نه، شاید شما به فرزندتون خوبی میکنید و از فرزند خوبی نمیبینید، شاید به پدر و مادر خوبی میکنید و از آنها خوبی نمیبینید، شاید به شوهر خوبی میکنید و از آنها از شوهر خوبی نمیبینید. اما یک نفر دیگر به شما خوبی میکند، اون خوبی از راه دیگر به شما برمیگردد. برای همین خوبی هایی که میکنیم باید خالصانه برای الله باشد، نه برای همون نفر. اینقدر حسرت میخوریم، اینقدر بعضا پشیمان میشویم. آخر احمق چرا خوبی کردی؟ میدونی قدر خوبی هایت رو نمیداند. آخر چرا خوبی میکنی؟ اون که یک انسان قدر ناشناس است، به او بدی ها باید بدی کرد. یعنی این چیز نباید در قلب مؤمن باشد. به بدی ها بدی نکنید، یا به خاطر اینکه او انسانی بد است من به او خوبی نمیکنم. نباید این گونه باشیم. یقین بدانید وعده الله هست، آنهایی که خوبی میکنن الله خوبی های آنها را اگرچه با دیگر راه ها باشد هم برمیگرداند، البته که برمیگرداند. و الله چی میگه؟ ولا تمنون تستکثر. یعنی از تفسیرهای مشهورش که عبدالله ابن عباس هم این را تصدیق میکنن چی است؟ وقتی به کسی خوبی میدهی از او انتظار خوبی نباش، خوبی ها را از الله انتظار باش. و این را در مسئله اولیوی هم باید ما پیاده سازیم. در تمام مسئله ها به کسی خوبی کردید اجرش را احتساب باید بکنیم. معنای احتساب این است که پروردگار اجرش را از طرف تو انتظارم، نه این نفر. وقتی از این نفر اجر انتظار شدیم، خیلی ها هستن که خوبی ها را به ما چقدر با بدی جواب میدهند که اگر ما فرو رفتیم به فکر اونهایی که در عوض خوبی های ما بدی کردن، حتی اطرافیان و نزدیکترین انسان های ما هستند. یکی از معنایش چی گفته؟ معناهای مشهور این آیت ولا تمنون تستکثر، و به کسی چیزی نده که بعد از این از خود آن خوبی انتظار باشی. معنای دیگرش این است که وقتی تو عملهای صالح میکنی، عمل صالح هم رو خیلی خوب کردم زیاد کردم گویان عملهایت رو به خودت رابطه نده. هر خوبی که کردی و ما توفیقی الا بالله، این شعار تو باشد. من توفیق ندارم، لا حول لی ولا قوة الا بالله، هیچ کار کردن نمیتوانم. هر خوبی که میکنم این از طرف پروردگار است، از موفق ساختن پروردگار است. این چیز باید در قلب تو باشد. یعنی وقتی که
شیخ نابلوسی بودن خطا نکنم، در یکی از صحبت‌هایشان میگویند هر خوبی هایی که تو به خودت رابطه دادی که من این کردم و من آن کردم، آن از دستت میرود، چون تو صاحب خودت را، پروردگارت را فراموش کردی. وقتی گفتی هر چی کردم از طرف الله است، من خود یک نفس هم کشیده نمیتوانم به توفیق و به کمک الله، در این وقت تو صاحب نعمت را شناختی، تو از بنده های شکرگزار گشتی. یعنی یکی از معناهای دیگری ولا تمنن تستکثیر، وقتی خوبی ها میکنی نگو که خوبی ها رو کردم، بگو با توفیق الله کردم. منت از خوبی هایت نکن که من این کردم و من آن کردم، بگو که پروردگار قادر است که مرا در یک لحظه گمراه کند، مثل فلانی های کند که همیشه غرق گناهند و پروا هم ندارند، اما شکر الله یگانه که مرا به راه راستش هدایت کرد و من در عملهای صالح هستم. ولی چه خیلی گفتم اون تفسیر اوله که مردم خوبی کنید و از آنها انتظار چیزی نباشید، این تفسیر هست که مشهورتر است. در دوامش الله میگوید ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر، ولربک فاصبر، و به خاطر پروردگارت صبر کن. به خاطر پروردگارت صبر کن چی است؟ به خاطر خودت نه. وقتی به علل خصوص خواهران عزیز، یکی از صبرهایی که در حقیقت جهاد نفسی میخواهد، این صبر در برابر تقدیر الله هست. تقدیر الله حق است، کسی به تقدیر ایمان ندارد او کافر است. تقدیر این است که بیخبری یکی از تیرزه مرگ می آید، یکی از در کمبغلی می آید، یکی زیر پایت می لرزد و اهلت را از دست می دهی، یکی بیدار میشی با بیماری، با چیز دیگری. به تقدیر صبر کردن و این لله و این الیه راجعون گفتن، شکایت نکردن و به الله سوال نکردن که چرا به من این مصیبت را آوردی، چرا فلانی در این مشکلی نیست، آخر چرا من باید این علم ها را بکشم. این کار هر کس نیست، فقط مردها هستند که این کار را کرده می توانند. فقط انسان هایی که در حقیقت الله برای آنها صبر و شکیبایی را نصیب کرده است، آنها می توانند در برابر این مصیبت ها ولی ربک فاصبر و لرب انا اصبر گویان، برای پروردگارم من صبر می کنم گویان، آنها در برابر مصیبت و مشقت ها شکسته نمی شوند. هر کاری که ما نتوانستیم موفق شدیم، میبینید که سببش بی‌صبری ما هست. هر جایی که ما خیلی اشتباه کردیم، ما حق پروردگار را نشناختیم، میبینید که سببش بی‌صبری هست. و حتی اکثریت شکایت های بی محل ما میبینیم که سببش بی‌صبری هست. مشکلی هایی که ما از پشه فیل میسازیم، خانه آباد خود را به یک جنگلی پر از وحشی و پر از دهشت تبدیل میدهیم، سببش بی‌صبری هست. انسان را الله، یعنی جسم ما را عجب ساخته است، آن پروردگار خلاق مصور، که انسان به همه شرایط میتواند صبر کند. یعنی انسان همین جسماً روحاً در همه شرایط میتواند صبر کند. آره در اول سخت است، بدن یا جسم عادت میکند. و مشکلی این است که ما به خود همیشه میجنگیم که نباید صبر کنی، نباید. آره صبر کردن معنیش این نیست که تو هیچ حرکت نکن، فقط نشین. نه، صبر کنی، برای بهتر شدن حرکت کن. اما بی‌صبری چی است؟ شما در راه روان هستید، مشکلی پیش راه شما را میگیرد، شما آن راه را دوام نمیدهید، به عقب برمیگردید. شما در برابر گناه صبر کردن نمیتوانید، از پس گناه می روید. عبادت هایی هست که فقط انسان های صابر می توانند از پی یا گفتیم از عهدهش برایند. شما صبر نمی کنید، آن عبادت را ترک می کنید. صبر برابر فرض های الله، عبادت های الله، صبر برابر دوری از گناه ها، صبر برابر تقدیر الله، صبر برابر مردم که آنها بنده های الله هستند خیلی دشوار است. و زمان ما می توانیم صبر کنیم اگر صبرمان به خاطر الله باشد. اینجا خیلی
من به این صبر کردم، به اون صبر کردم، به خاطر الله میگویند بعضی ها. وقتی که درستتر میبینید اونها به خاطر الله صبر نکردن، صبرشان برای چیزی از هدفهای دنیوی بود، چیزی از خواسته های خودشان بود. صبر به خاطر الله چیزی دیگر است. این صبر پیامبران بود. این کدام علما را نبینید در همه شکستی ها صبر کردند و به نام پیشوای امت شدند، عالم از علمای برجسته امت شدند. اونی که صبر ندارد او آینده ندارد. اونی که به گرسنگی صبر نمی کند، به گرمی صبر نمی کند، به طعنه و ملامت های مردم صبر نمی کند، هیچ پیشروی ندارد. انسان صابر در همه جا پیش قدم است. علل خصوص صبر آن برابری، یعنی صبر داشته باشد که به خاطر الله باشد. حتی انسان هایی که دین ندارند و به یک قله های بلند در زندگی رسیدن، میبینید که آنها صبر کردند. به خیلی زیاد از مشکلی ها صبر کردن، به خیلی زیاد از سنگ زدن ها صبر کردن و به قله رسیدن که انسان های بی صبر رفته رسیده نمیتواند. و الله چی میگوید؟ ولی ربک فاصبر. و حتی در جنت هم سلام علیکم بما صبرتم میگویند فرشته ها، سلام بر شما اهل جنت، این نعمت ها به خاطر آن صبرهایی که شما در دنیا کرده بودید. پروردگار ما را از جمله صابران گرداند. صبر بر بلا، صبر در راهش، صبر به همه مشکلی هایی که در راه الله میکشیم. و در زندگی هم اگر به فرزند خود صبر آموختید، چرا پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند در 10 سالگی کودکت به نماز بیدار نشد میتوانی بزنی. شما کودکان رو میتوانید روزه دارانید. الکی کودک باید به بیخوابی صبر کند. سحری ساعت 4 بیدار شدن برای کودکی 10 ساله آسان نیست، اما باید صبر و تحمل را یاد گیرد. به گرسنگی باید صبر کند. به کودکان باید صبر آموزیم که برعکس است. امروز ما به پی صبری، یعنی هر چی دعوت هاست برای بی صبری، برای به صبری دعوت میکننده یا دعوت کننده ها کم هستند. ولی ببینید که پروردگار شما را به صبر طلب میکند. در اکثریت حالت ها صبر کردید، شما در آنجا حتما و حتما برنده میشوید، غالب میشوید. آنهایی که در زندگی باختن اساساً به خاطر بی‌صبری هاشون بود و خیلی شکست هایی که هم ما خوردیم یا گفتیم پیشروی هایی که هم می توانستیم بکنیم و نکردیم، اگر درستتر فکر کنیم سببش همان بی‌صبری ما هست. چی پیشروی ها در عبادت باشد، چی پیشروی ها در مسائل دیگر باشد. اینجا پروردگار بعد از صبر کردن و یعنی امر کردن به صبر شروع میکنه در برابر این همه مسائل یادآور کردن ما به روز قیامت. و تقریبا سوره درازی رو در قرآن پیدا نمی کنید که شما را از آن روز بزرگ الله خبردار نکرده باشد. الله میگوید به خود آید فاذا نقر فی الناقور فذلک یومئذ یوم عسیر علی الکافرین غیر یسیر. هر وقتی که در سور دمیده می شود، در آن سوره که از آن صدا بلند می شود، در آن اسرافیل می دمد، پوف می کند، یا گفتیم فذلک یومئذ یوم عسیر، آن روز شما همه بیدار می شوید و آن روز خیلی دشوار است. علی الکافرین غیر یسیر، برای کافرانی که خیلی آن روز را دور می دانند آن روز خیلی خیلی دشوار است و اصلا آسان نیست. برعکس مؤمنان که انتظار آن روز هستند، برای آن روز زندگی می کنند، برای آن روز عمل می کنند، آن روز برایشان بشارت است برای داخل شدن به آن وطن اصلی خود، به جنت. در دوامش الله قصه ولید ابن مغیره، یکی از دشمنان سرسخت‌ترین و بی‌رحم‌ترین پیامبر را به ما ذکر میکند. الله میگوید ذرنی و من خلقت وحیدا و جعلت له مالا ممدودا و بنین شهودا و مهدت له تمهیدا. به من واگذار ای محمد، همانی را که من وحید تک و تنها آفریدم. خواهران عزیز، یکی از دشمنانی که همیشه از پی شکست دادن دعوت محمدی در مکه بود، این ولید ابن مغیره بود. و وا عجبا که ولید ابن مغیره، این دشمن سرسخت پیامبر، پدر همان سیف الله یا شمشیر الله خالد ابن ولید است. الله
یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی میگوید من از زنده مرده میگیرم، از مرده زنده بیرون میکنم. این همان پدر مرده هست که قلبش مرده بود، اما از این پدر به ایمان کافر آن خالد ابن ولید یا برادرش ولید ابن ولید و این چنین مغیره ابن ولید 3 صحابی هستند. علل خصوص قهرمانی های خالد، آن بطل یا گفتم آن جوان مردی که تمام عمرش را در جهاد در راه الله پس از اسلام خرج کرد، شاید مسلمان نباشد که بخبر باشد آن هست که پیامبر او را شمشیر از شمشیرهای الله گفتگی هستند، سیفون من سیوف الله. ولیکن خیلی گفتم اگرچه خالد مسلمان شدن ولی پدر ایشان این ولید ابن مغیره از بدبخترین ها بود و همیشه میگفت سبحان الله ولید از ثروتمندترین یا به اصطلاح امروزه از میلیاردرهای مشرکین مکه بود، خیلی ثروتمند بود. میگن شطورش از بین این شهر و آن شهر حتی میشد اگر جمع میکردن. در هم از طائف شروع کرده تا مکه خیلی زمین داشت، خیلی باغ و بستان داشت، خیلی خادم و خدمتگارهای زیاد داشت و وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم دعوتشان را شروع کردن، این بود همراه ابو جهل که همیشه از پی دشمنی بود و از فخر چیزی میگفت من وحید ابن وحید هستم، من تک و تنها پسر تک و تنها هستم، لیس لی فی العرب نظیر، کسی مثل من نیست در عرب، یعنی من نظیر ندارم، مثل من کسی در بین عرب ها نیست، من همان یکه و یگانه هستم که از پدر خیلی که در ما میگوین از پدر یکتا تولد شده، یعنی خود خیلی میبالید از اینکه 10 فرزند داشت، در روایت 13 فرزند داشت و خیلی گفتم مال و ثروت بی پایان داشت و الله میگوید محمد وقتی تو رو اذیت میکند این بدبخت، این رو به من رها کن، اینه که خلقت وحید، من این رو گویا یک و یگانه آفریده باشم، این یک تمسخر از صیغه به من بگذار. و جعلت له مالا ممدوده، همون ولیده که من برای این خیلی مال زیاد دادم، یعنی دادن مال را الله به خودش نسبت میدهد. الله میگوید الله همون ذاتی هست که یبسط رزق لمن یشاء و یقدر، به کسی خواهد رزق زیاد میدهد، به کسی خواهد با حکمتش با ابتلاها مال کم میدهد. و فریحوا بالحیات الدنیا و ما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، آنهایی که به دستشان الله مال زیاد داد نباید به این حیات دنیا اینقدر خوشحال باشند، چون این حیات دنیا خیلی متاع زودگذر است، در یک لحظه تمام می شود. الله میگوید به حالش به من بگذار عاقبت آن را که من گویا یک و یگانه آفریده باشم، یا اینکه به من بگذار در حقیقت آنی که تک و تنها به دنیا آمد بیچاره و بیچیز. و جعلت له مالا ممدوده، و این من بودم که به او مال زیاد دادم. و بنین شهوده، و فرزندانی که در نزد او هستند همیشه شاهد هستند. بنین شهوده یک تعبیر عجیب قرآن است. بعضی ها فرزند دارند اما در اطرافشان یگان تا از آن فرزندها نیستند، فرزند دارند و باز بیکسند. اما الله میگوید این ولید ابن مغیره کسی هست که فرزند زیاد دارد، باز فرزندهایش در اطرافش هست همیشه، یعنی فرزند در نزد خودت بودن این یک نعمت بی‌بهای بزرگ است که خداوند همه فرزندان را به نزد پدران برگرداند. در دوامش الله میگوید و مهدت له تمهیدا، و در روی زمین به او خیلی فراوانی دادم، هم مال و هم فرزند و هم آرامش در وطن خودش در مکه. ثم یطمع ان ازید، باز این طمع دارد که من زیادتر میدم، یعنی هنوز هم سر نیست، بایها سر نمیشوند، اکثریت هنوز هم طمع دارد. و حتی همین ولید ابن مغیره بعضا میگفت ای محمد اگر جنت وجود دارد در جنت هم من خیلی ثروتمند میشوم، نمیبینید در دنیا الله چگونه به من ثروت داد، در جنت هم میدهد. الله میگوید ثم یطمع ان ازید، باز او طمع دارد که من باز زیادی میدهم. کلا انه کان لآیاتنا عنیدا، نه هرگز این گونه نیست ای ولید، چیزی که به تو دادم این امتحانی هست در دنیا، تو میبینی، تو به خاطر این که
امروز سرکشی میکنی، سأرهقه سعوده، من تو را خواهم انداخت داخل آن سعود. سعود خواهران عزیز از کوههای بزرگ جهنم است که میگویند هزارها سال است تا بالای آن برآمدن، که بالای آن کوه بلند جهنم نفرانی دوزخی رو علل خصوص هم مانند ولید ابن مغیره رو بالا میکنن و از آن بلندی به پایان میپرتاین، یعنی از بلندی آتش به پایان میافتد. سأرهقه سعوده. چرا الله میگوید برای تو ای ولید، یعنی برداشته کردن تا کوه و سپس به زمینی یا چقری جهنم افتیدن است. انه فکر و قدر فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر ثم نظر ثم عبس و بصر ثم ادبر و استکبر فقال ان هذا الا سحر یؤثر ان هذا الا قول البشر. ولید ابن مغیره خواهران عزیز بار به نزد پیامبر می آید و به پیامبر میگوید چقدر خواهی مال میدهیم، چقدر خواهی به تو دختران زیبا رو میدهیم، فقط از همین راحت برگرد. پیامبر صلی الله علیه و سلم به او آیت های از سوره نجم یا سوره دیگر رو تلاوت میکنند. سپس ولید می آید و میگوید چیزی که محمد میگوید نه شعر است و چیزی که محمد میگوید نه یک سخن عادی است. او والله چیزی رو میگوید که مثل او کلام زیبایی رو نشنیدم. هر کسی آن سخن رو میشنود متأثر میشود و لذت میبرد. وقتی این رو میگوید مشرکان مانند ابو جهل میگویند تو هم به محمد پیروی میکنی، تو هم او رو دیگر تصدیق میکنی، تو نباید اینها رو میگفت، یعنی خیلی مذمتش میکنند. سپس این بدبخت فکر میکند و میگوید محمد شاعر نیست، محمد دروغگو نیست، محمد ساحر است، محمد جادوگر است که فرزند را از پدر جدا میکند، زن را از شوهر جدا میکند. بیاید به محمد لقب ساحر یا لقب جادوگر را بمانیم. برای همین الله میگوید انه فکر و قدر. این ولید فکر کرد و یک سخن را آماده کرد یا یک تهمت را برای پیامبر آماده کرد، یعنی گفت او ساحر است، او جادوگر است. فقتل کیف قدر. الله میگوید لعنت بر او بود که چگونه سخن را نسبت پیامبر تهمت میزند. ثم قتل کیف قدر. باز بر او لعنت بود که چگونه او بر محمد یا بر علیه محمد سخن آماده کرد. ثم نظر. سپس به مسلمان ها یک نگاه کرد. ثم عبس و بصر. سپس با نفرت و با چهره گرفته خود به آنها نگاه کرد. ثم ادبر و استکبر. سپس پشت گردانید و تکبرانه رفت. فقال این هذا الا سحر یؤثر. و گفت این چیزی که محمد میگوید، آیت هایی که محمد میگوید، اگرچه در اول خودش خیلی از آن متأثر شده بود، این یک سحر و جادویی هست که از پیشینیان آمده است. این هذا الا قول البشر. این چیزی که محمد میگوید این وحی آسمانی نیست، این سخنی بشر هست، این قولی بشر هست و باور نکنید که محمد از آسمان گپ میزند. در دوامش الله میگوید به خاطر این ولید چیزی که تو گفتی، تهمتی که به پیامبر زدی، سأصلیه سقر، تو را افکنده میشود به سقر. سقر عبدالله ابن عباس میگویند نامی ششم دروازه دوزخ است که دوزخ 7 در داشته باشد، یکی از آن سقر است. و الله میگوید و ما ادراک ما سقر. تو چی میدانی سقر چیست ای محمد؟ لا تبقی ولا تذر. سقر جای هست که نه میگذارد زنده بمانی و نه میگذارد تو بمیری. این قدر عذاب است، این قدر درد است که انسان آرزو دارد که بمیرد ولی نمیمیرد. جای از عذاب بین زنده ماندن و میرانیدن یا کشته شدن. لواحة للبشر. سوزاننده پوست انسانیت که میدانیم از همه درد سخت را علل خصوص در وقت سوختن آنهای میکشند که آنها پوست نازک دارند یا خود پوست از یکی از عضو بدن هست که فقط به سبب پوست ما میتوانیم درد بکشیم. اگر پوست نباشد، موی ها که پوست ندارند، اگر موی رو قپیدید هیچ درد نمیکشه تا کشیده نشود. و
با پوست است که انسان حس میکند، درد میفهمد و الله میگوید آن پوست او سوزانیده می شود و چقدر درد می کشد در آن سقری که به خاطر این تکبرش، به خاطر این سرکشیش، به خاطر این تهمتهایش به پیامبر زده بود. و در دوامش خواهران عزیز درباره فرشتگانی که در دوزخ هستند و 19 تا می باشند انشاءالله درس دیگر صحبت میکنیم. و اینجا ولید ابن مغیره رو فراموش نکنیم که بعد از 3 ماه هجرت تقریبا در خیلی سن و سالی بالا 93-94 سالگی این بدبخت از زخمی که به پایش پیدا می شود می میرد. ولی از این بدبخت خیلی گفتم ما 3 صحابه داریم، 3 رادمرد داریم که آنها در راه الله بودند و جنگیدند، اگرچه این گونه پدری بدبخت داشتند. آن هم مغیره ابن ولید و ولید ابن ولید و خالد ابن ولید، شمشیر از شمشیرهای الله.